امروز اومدم با سجاد تمرین کنم ببینم تا کجای تمرین میتونم باش ادامه بدم. سجاد یه بدن خیلی آماده‌ای داره، میخوام بدن خودم رو یه جوری بسنجم ببینم چقدر آمادگیم با آمادگی بدن سجاد نزدیکه. حرکت بعدی چیه؟ حرکت بعدی اسکاته. یه ذره نور داره میره، ما دیگه داریم خیلی سریع میزنیم حرکت ها رو. دهنم سرویس شده تا الان. اسکات بعد 2 روز موج سواری خفن خیلی میچسبه. باید اونجا رو مورد توجه قرار داد و اینکه ازش غافل نشد. وقتی بالا میاد کامل پاتو صاف کن. 20 تا باید اینو بگیر. چرا پامو صاف نکنم کامل؟ صاف نکن بخاطر اینکه به مفصل آسیب میرسونه و اینجوری فشار بیشتری رو عضلات هدف قرار میگیره. می‌بینی؟ تا دیگه مونده 10 تا دیگه. Help me. همین بود. Yes. من کم نمیادم. داشته باشی توی که لایف استایل تمرین و ورزش و طبیعت گردی همش باید اون چیزایی که نیاز بدنت بهت میگه باید همراه باشه. اصلا به هیچ کی نباید وابسته باشی یا حساب کنی که آقا اون مثلا آب آورده امکان داره مثلا تو فاصله بین 20 دقیقه تا چجوری بگم 10 دقیقه تا 20 دقیقه نیاز شدیدی به یه قطره آب داشته باشی. نباید بذاری بدنت تو اون شرایط قرار بگیره. حرکت آخر چیه؟ این حرکت آخر اسم انگلیسی و اینا انگلیش فلان بلد نیستیم ولی خب یه حرکت ترکیبیه واسه باز کردن عضلات مورد نظر و اینکه با یه شرایط ایدئال بدن رو به حال خودش رها می‌کنه. 4 تا حرکت زدیم با فاصله زمانی بیشتر، یعنی وسطش وقت بیشتری واسه استراحت داشتیم. میتونست شدیدتر باشه و نفسگیرتر. خیلی تمرین ولی خفنی بود. بریم حرکت آخر بود. درد تاثیرش تمام میشه ولی اون چیزی که میمونه واسه تمام. عالی. خیلی تمرین خفنی بود. خیلی حال داد. یه ذره دیر شروع کردیم ولی به نظر من واقعا فشار حالا نمیدونم، من کلا فکر کنم 10 دقیقه 20 دقیقه یه رو شد تایم تمرینمون ولی قشنگ فشار دادم تو عضلات 400م، کشالم قشنگ حس میکنم مثل دردی که با وزنه بود. حالا دلیلشو اینکه درست تمرین کردی. بله. آره. شدت و طولانی بودنش زیاد مهم نیست، مهم درست تمرین کردنه و استفاده درست از انرژی. مرسی که ویدیو ما رو دیدید. دمتون گرم. چهار سرم باسم باید منقبض شه. 4 سرم کجاست؟ 4 سرم جلو. و استفاده درست از انرژیت و وقتت. همین. آقا من دارم پشمام دهن منو میگم دیگه. مرسی که ویدیو ما رو دیدید. دمتون گرم. تموم حرکتی که داریم میزنیم مهمترینش این دستمه که پشته. آره.